بسم الله الرحمن الرحیم. به ادامه لکچر ششم ما در این ویدیو دوم میخوایم بخش دوم موضوع ما را بحث بکنیم که عبارت از جاوا اسکریپت فارم ولیدیشن است. فارم HTML فارم ها را ما شما در سمستر پیش دیده بودیم و شناخته بودیم که چطور میتونیم از یوزر اینپوت بگیریم، مختلف فارم ها را دیزاین کنیم، جور بکنیم. فرضاً در کلاس پیش که ما کلکولیتر ساخته بودیم، در ویدیو پیش همی کلاس از این قسم فارم الیمنت ها استفاده کرده بودیم که فرضاً نمبر 1 باشه و نمبر 2 باشه و یک اینپوت از تکست فیلد میتیم، چک باکس میتیم و یک بٹن میزنیم، یک ریزلت برای ما میره یا چی هست. خودش یک فارم است، HTML فارم است. معمولا ما از یوزرها و یا از چی خود آپریتورهای خود که ویلیو میگیریم وقتی اپلیکیشن برای اسم میسازیم، اگر میخوایم که وا اینتراکشن داشته باشن با وب پیج ما با ما اینپوت میتن از طریق قسم فارم الیمنت ها، از طریق تکست باکس، از طریق رادیو بٹن، از طریق چک باکس، از طریق لیست باکس، از طریق تکست ایریا، از طریق فایل چوز کردن تا که با ما فایل روان بکنه. مختلف فارم الیمنت ها رو ما میشناسیم. ولی پیش از اینکه دیتا پروسس شوه یا عملیه سرش انجام شوه، فرضاً این ریکارد که اینجا انزرت میکنیم یا شما اگر در ساین اپ فارم رفته باشین، خود رجیستر میکنین در یک وبسایت، نام و فرست نیم، لاست نیم، ایمیل، فون نمبر، روی دیتا را که از شما میگیره. پیش از اینکه اون دیتا در دیتابیس ذخیره شوه یا یک پروسس بالایش انجام شوه، این باید چک شوه که آیا دیتا دقیق است یا نیست، آیا یوزر اشتباه کرده است یا نه. یا دوم گپی که ما یک اصطلاح داریم which is never trust a user. ما هیچ وقت یوزر را ترست نمی کنیم. امکان داره قصداً در این تکست فیلد های ما، در این فارم ما دیتا را غلط انزرت کنن، یا بعضی از اتک ها وجود دارن که از طریق همین قسم فارم ها به دیتابیس ما روان میشن و به کد ما اتک میشن و سیستم ما زیر اتک میتونه بیایه. با این خاطر پیش از این که ما از این فارم های HTML دیتا را بگیریم و در دیتابیس روان کنیم یا ذخیره کنیم یا یک پروسس یک عمل بالایش انجام بدیم، ما اینتگریتی دیتا را چک میکنیم، ما شکل دیتا را چک میکنیم، ما را چک میکنیم که آیا دیتا با مو شکلی که ما گفته بودیم، با مو شکلی که ما نیاز داشتیم است یا نیست. این را ما میگیم ولیدیشن، که ما ولیدیت کنیم که آیا دیتا یا همین اینتراکشنی که با وب پیج یا وبسایت یا اپلیکیشن ما صورت میگیره از طریق فارم، از طریق اینپوتی که به ما داده شده با مو شکلی که ما میخواستیم است یا نیست. فرضاً اگر ما بگویم در اینجا یک کس امکان داره از با جای فرست نمبر یک نیم نوشته کنه در ازلی و اینجا امکان داره فرزند از با جای سکند نمبر انتر کنه یا نکنه. از اینجا یک چک باکس سلکت میکنه، اینجا میگه کلکولیت. اینجا ببینین چی میاد؟ نن، یعنی که not a number. و اگر ما بریم در inspect در console, in most of the cases we might have some errors as well. اینجا ما امکان داره error هم داشته باشیم. به خاطر از اینکه چی میشه که ما از این text field value ما گفتیم که enter as a number، مگم ای از با جای نمبر تکست انتر کرده است و او را ما در کد خود اگر شما ببینین ما او چیزی که از این گرفتیم با فلوت مبدل کردیم، کنورت کردیم. ولی ما یک تکست یا علی را با فلوت کنورت کردن نمیتونیم. ما یا بعدن ما که عملیه را بالایش انجام میدیم، علی جمع به اصطلاح هر ولیوی که اینجا دادیم 50 هیچ چیز نمیشه. درست است؟ با همین ترتیب اینجا در تکست فیلد اول مالی را انداختیم، علی منفی 50 هیچ چیز نمیشه، این مفهوم نمیده. از همین خاطر جاوا اسکریپت برای ما میگه که نن it means not a number، یعنی کی را که ما داخل کردیم این اصلا نمبر نیست. مگر این کدام اپریشن دیگه می بود یا این دیتا را ما در یک جای ذخیره میکردیم، کریدنشل دیتا می بود، باز اصلا این برای ما معنا نمی داشت، بی معنا دیتا می بود. پیش از اینکه ما این قسم در پروسس بریم و عمل انجام بدیم، ما این اینپوت تکست فیلد را اول ولیدیت میکنیم which is a kind of form validation. مثلا اگر ما براتون بگم معمولا شما که در یک وبسایت یا در یک سوشال میدیا پلتفرم خود رجیستر میکنین، فرست نیم لاست نیم خود میتین، اکثرا براتون میگه که این نمبر درست نیست، نمبر باید 10 دیجیت باشه. یا فرضاً ایمیل نوشته میکنید میگه ایمیل درست نیست، شکل ایمیل درست نیست، یا در نامتان اشتباه میشه، یا یوزرنیم کریت میکنین میگه ما یوزرنیم به این شکل اکسپت نمیکنیم. یا خودش چی است؟ ولیدیشن است. این ولیدیشن دیتا در چند جای صورت گرفته میتونه که جای اولش همی است که مالی میکنیم که او کلاینت سایت اسکریپت می باشه که در خود براوزر، در همینجا براوزر در وبسایت یا در وب پیجی که به یوزر نشان داده میشه و با اینتراکشن داره، در خود همی در پشتش
ولیدیت شود در کلاینت ماشین. جای دومش سرور سایت ولیدیشن می باشه که اگر این ولیدیشن جاوا اسکریپت مردم بایپاس کرده میتونن، اگر جاوا اسکریپت دیسیبل کنن و یا به یک طریقی چون در کلاینت ماشینشانی کد رن میشه را بایپاس کرده میتونن. بعدن ما ولیدیشن در سرور انجام میدیم، میشه سرور سایت ولیدیشن که بعدن شما در پی اچ پی و در او جای یاد میگیرید. و بعد از او باز ما دیتابیس لیول کانسترینت داریم که او باز اجازه نمیده. درست است. خب در او گپا تالی نرسیدیم، گپ مختصر میکنم. میایم یک سیمپل فارم جور میکنم، چند تا تکست فیلد را میگیرم و بعدا کوشش میکنیم که او را ولیدیت بکنیم تا بفهمیم با استفاده از جاوا اسکریپت کلاینت سایت اسکریپت نوشته کرده دیتا را چطور ولیدیت کرده میتوانیم. ما از اینجا آمده یک نو پیج جور میکنم و یا سیو میکنم در امو فولدر پراجکتتان با نام 6 کلاس. 6 کلاس یک داشتیم، میره 6 کلاس b.html میکنم، فقط یک نام برش میتونم. you can give it any name. درست است. و از اینجا آمده basic html syntax نوشته میکنم. that is validating javascript forms به شکل. و از اینجا آمده در بادی ما یک basic simple form جور میکنم و بعدا کوشش میکنیم که رو ولیدیت کنیم. so I'll just create an html form و به خاطر element اما قسم پیشواری ما یک تیبل میگیرم، فرضاً را width میتونم around 50% و align to center میکنیم. در داخلش یک رو را میگیریم و یک چند تا سل میگیریم. فرضاً اولا ما میگم که first name و اینجا در تکست سل دوم یک input type جور میکنیم که تکست باشه و اینجا هم id برش میتیم فرضاً txt first name. همین رو کپی کرده از اینجا پیست میکنم. خب دومش هم میمانیم second name، idش هم تغییر میدیم txt s name for the second name و سیوم هم به اصطلاح phone number میمانیم and I'll make it txt phone. چهارم هم ایمیل میمانیم، خاطری که most common field هستن در هر فارم شما تقریبا را دیدین and I'll just make it txt email. یا رو ولیدیت میکنیم، شما بیسیک ایدیا را میگیرین and then you can just see. خب یکی دیگه را میمانیم پیش از age. let's say age و ایرم txt age میکنیم. یا ایدیایشان شدن و یم لیبلا و همه قسم پایین تر میایم و یک روی دیگه را میسازم. سل اول خالی میمانیم و در سل دوم ما اینجا یک بٹن جور میکنم و ایدیش هم btn به اصطلاح سیو میمانیم و ولیو هم سیو میکنیم. save and now refresh. open in browser. خب I think we have a mistake. okay, let me check. tr را باز کردیم مگم tr را بسته نکردیم. so I need to close the tr و بعدا باز tr را باز کنیم. همین چیز در کل ایزی جای نیاز داریم. and in here. خب و اینجا یکیشان میمانیم. now let me save and refresh. you will see the form like this. درست است. خب حالا میگم وقتی که بالای سیو بٹن ما کلیک کنیم این چیزا ولیدیت شوند، برای ما بگن که فرضاً فرست نیم درست است یا نیست، سکند نیم درست است یا نیست، با می ترتیب فون نمبر، با می ترتیب ایج و ایمیل بیسیک چی هستن یا رو ولیدیت میکنیم دیگه. شما بعداً با همین طریقه فردر گرفته میتونین بیسیک ایدیا رو میگیرین. خب و اینجا امروز اکسترنال جاوا اسکریپت هم میگیریم
درست است تا که با وان بلد شوین. موستلی طال ما کاری که میکردم کد جاوا اسکریپت در داخل پیج اچ تی ام ال ما نوشته میکردم که اینجا در آخر فرضاً یک اسکریپت اگه جور میکردم و از اینجا آمده ما کد جاوا اسکریپت و ایون هندلینگ فانکشن و ایگا پارا کلش همیجا میگرفتم. This is not a good practice, definitely no. ما کد جاوا اسکریپت در فایل جاوا اسکریپت بیرون از پیج اچ تی ام ال میمانیم و بعدا او را ما لینک میکنیم که فواید زیاد داره. قسمی که شما اکسترنال سی اس اس هم میگرفتین دقیقاً همو قسم فواید زیادی داره. یکی که اینجا پیج اچ تی ام ال ما زیاد لودد نمیشه. دوم فایدهش است که اگر همی کد جاوا اسکریپت ما در دیگه پیج نیاز داریم، همی فانکشن دیگه جای نیاز داریم، ضرورت بازی نمی باشه که ما در او پیج در داخل او پیج اچ تی ام ال بعداً از سری فانکشن نوشته کنیم. ما میتونیم که هم یک جاوا اسکریپت فایل با چند اچ تی ام ال فایل لینک کنیم. قسمی که در اکسترنال سی اس اس شما کرده بودین اما قسم است. درست است. خب فرضاً اگر ما بخوایم اولا که یک کد یک پیج جاوا اسکریپت جور کنم و با این پیج اچ تی ام ال رو لینک کنم تا که همون قسم استفاده شو قسمی که ما پیش میکردیم میره شروع کردم میتونیم. ما اولا در همین پیجی که یک کار میکنم که ما یک فانکشن میسازم با نام validate it. درست است. آرگومنتش خالی میمانیم و اینجا من فقط یک alert مسیج ساده میگیرم. فرضاً من نوشته میکنم که validating و این فانکشن در زیر بٹن کال میکنیم. یعنی اینجا ما آن کلیک ایونت میگیرم، آن کلیک و اینجا ما validated فانکشن کال میکنم. now let's see save and refresh. ما که بالای سیو بٹن کلیک میکنم و فانکشن کال میشه. درست است. فانکشن در داخل این اسکریپت تگ در داخل همین پیج اچ تی ام ال ما گرفتیم جایی که بٹن ما سکول چیزا هستن. حالا چی میخوایم کنم؟ میگم که نه ما این فانکشن از اینجا میگیرم کات میکنم بلکه کل کد جاوا اسکریپت هر چیز که باشه و در یک فایل جدا میمانم با شکلی که ما یک فایل نو جور میکنم و این را سیو میکنم. در هر جایی که بخواین ما در همین فولدر پراجکت رو تام سیو میکنم. فرضاً ما برش نام میتونم که my code.js. فایل کد جاوا اسکریپت در فایل که می باشه او را ما با اکستنشن .js میمانیم. درست است. تا ما پیجایی که جور میکردیم .html پیجا بودن کلشان، به خاطر که در داخل HTML پیج ما از تگ اسکریپت استفاده کرده کد جاوا اسکریپت نوشته میکردیم. مگر وقتی که فایل جاوا اسکریپت ما جدا جور میکنیم دو باز کد HTML نمی باشه، تگ HTML نمی باشه، تنها و تنها اسکریپت جاوا اسکریپت یا کد جاوا اسکریپت دارا می باشه. از این خاطر ما اکستنشنش JS میمانیم. هر نام که میتین در آخر .js اکستنشن بانین این را سیو کنین. اینجا شما میتونین که کد جاوا اسکریپت نوشته کنین و آل نیاز به اسکریپت تگ نیست، به خاطر که اسکریپت تگ HTML است و این صفحه HTML نیست، صفحه جاوا اسکریپت است. اینجا بدون کدام تگ اسکریپت ما مستقیما کد جاوا اسکریپت نوشته میکنیم، به خاطر که فایل جاوا اسکریپت است و این فایل نیست که HTML واری دایرکت ما در براوزر باز کنیم و ران شود. این فایلی است که ما لینک میکنیم میره با پیجای HTML جایی که نیاز باشه. یعنی که آلی این فانکشن validated اما در داخل این پیج HTML نیاز دارم اینجا میخوایم استفاده کنیم، به خاطر که ما اینجا کال کردیم. ما باید این فایل با این فایل لینک بکنم. قسمی که اینجا میایم در داخل پیج HTML خود سکریپت تگ نوشته میکنم و اینجا یک اتریبیوت داره سکریپت تگ به نام src سورس، یعنی که کجا سورس فایل جاوا اسکریپت ما. حالا ما میتونیم که پات کد جاوا اسکریپت اینجا بدیم. اکثرا کدای جاوا اسکریپت اسکریپتای جاوا اسکریپت که آنلاین می باشن ما میتونیم که از وار ادرسش هم اینجا بدیم که پسانتر یاد میگیریم. درست است. مگر ما قسمی که ما از خود ما جور کردیم داخل سیستم ما دارم یک فولدر است و مستقیما نام فایل ایجاد داده میتونم که با نام mycode.js است. سیو میکنم میره و حالا بیاین این را ریفرش بکنیم. بالا از اینکه کلیک میکنین دقیقاً همون کار میشه که پیشتر بشه. درست است. اینجا چی کردیم؟ در کلیک ایونت validated فانکشن را کال کردیم. این validated فانکشن در داخلی پیج نیست، کلش کد HTML است، تگ HTML است. این در کجاست؟ در داخلی فایل جاوا اسکریپت ماست mycode.js. ببینین و در داخلش هم الرت مسیج است. مگم در اینجا چطور اکسس میشه؟ به خاطر که ما این کد HTML پیج HTML با این پیج جاوا اسکریپت لینک کردیم با استفاده از امو اسکریپت تگ. درست است. در اسکریپت تگ در داخل شما کد نوشته نمیکنیم. اسکریپت تگ چی میکنه؟ فقط لینک میکنه او کد جاوا اسکریپت با این پیج HTML ما.
ولی هر کاری که ما اینجا میکنیم در داخل validated function اینجا اکسس میشه. درست است؟ This is called external JavaScript file. یا یک stand alone external JavaScript file شد. اگر ما بیایم جایی که را ذخیره کردیم اینجا ببینین این دیگه HTML فایل هستن، دایرکتلی در براوزر باز میشن، مگر این جاوا اسکریپت فایل است. این فقط در تکست ادیتور باز میشه، یعنی که در داخل سابلایم تکست یا هر تکست ادیتوری که شما دارین این فایل آلی دایرکتلی viewable to the user نیست که او را باز بکنه و در براوزر ببینه. No, it contains the function in the scripts which are referred to using these HTML files. درست است؟ خب ولی فرضاً اصلا کار ما خواستیم که بکنیم چی است؟ این مهم نیست که شما این فانکشن در یک فایل جاوا اسکریپت جداگانه اکسترنال میگیرین یا در اینترنال در داخل پیج HTML میگیرین. it is all the same. منتها شما معمولا شاید دیده باشین که اسکریپت ها و کود های پیج های HTML که در اونجا شما در داخل پیج HTML هیچ جای اسکریپت نمیبینید. درست است؟ ما معمولا اون را جدا میکنیم در فایل جداگانه. خب حالا میخوایم که اینجا در داخلی فانکشن چی کار باید شوه وقتی که ما بالای از این سیو بٹن کلیک میکنم. کاری که باید شوه وی است که این ولیدیت شوه که چک کنیم که آیا فرست نیم درست است یا نیست، خالی است یا نیست. درست است؟ به خاطر خالی بودن چک میکنیم، به خاطر اینتگریتی درست بودنش چک میکنیم که دیتایش هم درست است یا نیست. خب چطور میکنیم که اولا ما فرضاً میخوایم که اینی فرست نیم چک کنم که وقتی که یک نفر این فرم سابمیت میکنه فرست نیم باید خالی نبانه، یعنی که فرست نیم و سکند نیم حتما باید انتر بکنن. به خاطر خالی بودن چطور چک میکنیم یا ولیدیت میکنیم؟ ما تکست فیلد فرست نیم اول سلکت میکنم توسط ادیش که ما میگیم که فرضاً اینجا یک وریبل میمانم، وریبل فرست نیم مساوی میشه document dot get element by ID، چون اونجا ID داده میشه توسط ID سلکت میکنم. نام تکست فیلد اولی ما چی است؟ txt f name. txt f name. درست است؟ این چی میکنه؟ این تکست فیلد کنترل سلکت میکنه و در داخلی وریبل میمانه. It means that اگر هر وقت ما برای این تکست فیلد میخوایم را دسترسی پیدا کنیم آری باید این نام با این وریبل با دسترسی پیدا کردن میتونیم. قسمی که من نوشته میکنم که اگر if name که تکست فیلد ماست دات ولیوش میبینیم، اگر ولیوش مساوی بود با خالی string دبل کوتس خالی، یعنی که اوجا کس فرست نیم انتر نکرده است، باز چی باید شوه؟ باز میگم که یک alert مسیج برای من نشان بده و این alert مسیج بگویه که please enter first name. به این شکل save and now get back refresh. اگر من اینجا نام نوشته نمیکنم و save بٹن میزنم چی میگم؟ please enter first name. اوکی. ولی اگر من نام انتر نوشته میکنم و save میکنم no problem، هیچ چیز برای ما نمیگم. This is called form validation. به خاطر خالی بودن این تکست فیلد ما چک کردم که اگر خالی بود این پیش ازی که سیو شوه مطلب سیو نشوه اول ما این چه کار مکمل میکنیم که خالی است یا نیست. درست است؟ یک طریقش است که ما چی میگیم؟ با استفاده از این alert مسیج ما میگم که این باید برای ما بگوید که فرضاً the alert message enter first name و وقتی که ای را گفت ما اوکی میکنم اینجا فوکس بیایه که تیار سلکتد باشه که این اینجا باید فرست نیم انتر بکنیم. با فوکس چطور رفع کرده میتونیم؟ ما میگم که فرست نیم اف نیم که کنترل نام یمی تکست فیلد است دات فوکس. فوکس متد چی میکنه؟ فوکس اوجا میاد. let's see ما ریفرش میکنم ببینیم فوکس اوجا نیست، هیچ چیزی نیست. وقتی که سیو میکنم میگه please enter first name. when I press OK directly فوکس در اوجا میره که میگه اینجا باید فرست نیم انتر بکنیم. حالا فرضاً من نوشته میکنم علی خان، حالا که سیو میزنم it's okay no problem. درست است؟ با همین شکل خب اگر ما فرضاً نخواهیم، شما معمولا وقتی که ولیدیشن میکنین یک قسم در بعضی از وب پیج های قسم الرت باکس براتون میاد، در دیگه جا اینجا یک سرخ نوشته میاد که میگه که پلیز انتر فرست نیم. به این شکل او کارش دو کده میتونیم. وارنینگ مسیج که به چند شکل شما میبینین یا شما معمولا بوتسترپ بعدن میخوانیم الرت باکس ها رو ما جور میکنیم بسیار خوبشان که مو قسم بوتسترپ ریسپانسیو باشن یا در CSS شما او کارا را دیدین. you can design it in any way.
یا فرضاً شما دیدین که این کل تکست فیلد بادرش سرخ میشه. او را براتون گفته بودم که با استفاده از جاوا اسکریپت چطور میتونین پراپرتی یک CSS تغییر بدین، بادرش سرخ بکنین یا هایلایت بکنین یا هر کاری که میخواین کنین. ما یک مثالش براتون میگم که از بجای از الرت باکس ما میخوایم که یک سرخ نوشته بیای وارنینگ واری. فرضاً ما میایم اینجا و در داخلی بعد از این تکست فیلد اول اینجا یک پاراگراف میمانم پی تگ و فرضاً اینجا نوشته میکنم که required. درست است و رنگ از این ما سرخ میمانم. that is I'll take the style tag and color red. save refresh. هیچی میگه required. ولی required هر وقت نباشه. درست است یا required نه ای بگه که please enter first name به این شکل. وقتی که ما اول ریفرش میکنیم این نباید باشه، وقتی که ما سیو میکنیم و اوجا نام نبود دو وقت باید بیاید. سو این ریکوایرد ما پس میکنیم و ایرا خالی میمانم. درست است؟ سیو میکنیم و ایرا ریفرش میکنیم. you will see nothing. اینجا هیچ چیز شما نمیبینید. ولی اگر ما میایم و اینجا بگویم اگر first name dot value مطلب value از first name text field بگیریم و ببینیم که اگر این مساوی با خالی تکست بود یعنی دو چیز انتر نشده بود، یکی که فوکس ما بیایه به مو تکست فیلد و دومی که از بجای ازی ما میگم که پاراگراف سلکت کنم. خب برزی پاراگراف ما یک آیدی هم میتونم که اینجا میایم آیدی that is my para. save. این پاراگراف سلکت میکنم document dot get element by id چی بود؟ my para dot inner html توسطش در بین پاراگراف ما تکست چنج کرده میکنیم مساوی میشه به first name یا اینجا من انتر میکنم که please enter the first name به شکل. save and refresh. وقتی که من نیم نمیتونم ولی save کلیک میکنم چی میگه؟ please enter the first name. اگر فرضاً ما اینجا first name نوشته میکنم و save میکنم باز او نباید برای ما بگوید. در else پارتش باز ما او را پس هاید کرده میتونیم یا خالی کرده میتونیم. یا اگر از اولا اینجا ما فرست نیم انتر کرده باشیم و این را سیو میکنیم اصلا او برای ما نشان نمیده، به خاطر که او چی وقت نشان میده که فرست نیم انتر نکنیم و سیو کنیم بعدا نشان میده. و این کار ما در مختلف ایونت های دیگه هم کرده میتونیم. تنها کلیک ایونت نیست که ما منتظر ازی باشیم که ما بٹن کلیک کنیم بعدن چک شوه که شد یا نشد. اگر شما دیده باشین وقتی که ما تپینگ میکنیم فرضاً ABC و چیزا میکنیم و از این جماع میبرایم یا خالی میمانیم و این جماع میبرایم، در این حالت میگم که چک شوه. ما این ایونت ها را براتون در کلاس پیش گفته بودم. در ایونت ها شما همین کوড گرفته میتونید. از بجای آن کلیک این چک شما در آن کی پرس، آن کی اپ، آن فوکس، آن بلر وقتی که از این میبرایم آن بلر، وقتی که ما کلیک میکنیم فوکس، در وقت در هر حالت ما ولیو یک تکست فیلد را چک کرده میتونیم. خب مطمئن هستم که انشالله زیاد تشریح دیگه نمیکنم. ایدیا را گرفتیم فقط این فرم دیگه ولیدیت میکنیم. تکست فیلد اول چک کردیم که خالی بود مسیج برای ما میده و همین ترتیب تکست فیلد دوم چک میکنیم. حالا میگم که اگر ما اف دیگه را میمانم، خب پیش از اینکه اف دیگه را بانم کنترل دوم در یک وریبل میمانم that is s name for the second name مساوی میشه بر document dot get element by id و id تکست فیلد دوم ما بود txt s name. درست است. آلی را چک میکنم که اگر s name not s name dot value با این شکل هم شما را چک کرده میتونید. let's see. فرضاً باز چی باید شوه؟ s name dot focus باید دو بیاید و برای ما یک alert message بگوید که second name is required با این شکل. let's see. refresh. فرضاً ما first name انتر میکنم ولی second name نمیکنم. اوکی چی میگه؟ second name is required با این شکل. اینجا ما چی کردم؟ پیش که ما چک میکنم چطور میکنم داره first name first name dot value مساوی با خالی string بود. این هم میبینه که خالی است و چی میکنه؟ second name dot value از این تکست فیلد second name value میگیره و پیشش ما چی را ماندیم؟ not. یعنی که اگر اینجا value نداشت باز چی باید شوه؟
همین کار انجام شود که برای ما بگویه که اول فوکس اوجا بیایه و دوم برای ما بگویه که به اصطلاح it says required you should enter it به این شکل. خب یک چیز دیگه، اگر اردویشان نبود و من سیو میکنم، اوکی، هم او را برای من نشان میده هم ای را برای من نشان میده. من میگم که اول ای را من انتر کنم بعد از او به او بیایم، درست است. باز ما چی کده میتونیم که از با جای اف ساده ما میتونم که ای را با السف مبدل کنم، یعنی که تا وقتی که او فالس نشه، یعنی که تکس فیلد اول انتر نشه، هیچ با تکس فیلد دوم نمیآید چک نمیکنم، درست است که یک کمی خوبتر میشه. باز ما چی میکنم، ای را اینجا کٹ میکنم و میایم در شروع پیج پیست میکنم و ای اف جدا را من نمیگیرم بلکه با این یک جای میکنم که else اف پارتی از او میشه. حالی ببینیم سیو این ریفرش. ما که سیو میکنم فقط تکس فیلد اولی برای ما گفت، به خاطر که تا وقتی که ای فالس نشه با else پارت هیچ نمیآید. دوم تکس فیلد ما در else پارت اف اول چک کردیم. این را شما بهتر میفهمید در پروگرامینگتان خواندید. یعنی هر دو مسیج یا هر سه مسیج یا هر چهار مسیج یک بار برای ما نشان نمیده. اول مرا مجبور میکنه که ای انتر کنم بعدن پیش برم. بعدن وقتی که الی انتر میکنم و سیو میکنم all تکس فیلد دوم چک میشه که انتر است یا نیست. حالی برای ما میگه سکند نیم. if I press OK کنترل اوجا میرم یا خان انتر کردم به این شکل. با می ترتیب حالی اگر سیو میزنم ببینید مشکلی نیست. حالی میایم که فون چک کنم که فون خالی نباشه. او را چطور میکنیم که از اینجا آمده ما کنترل فون در یک وریبل میمانم. فور ایگزامپل میگم که فون نمبر مساوی میشه با document dot get element by id. id تکس فیلد فون ما چی بود؟ txt phone. so I'll just write txt phone به این شکل. اینجا بعد از او باز یک else پارت میمانیم و در f پارتش چک میکنیم که اگر phone number dot value مساوی با خالی string بود برای ما چی بگوید؟ اولا فوکس در اوجا بره. so I'll just say phone dot focus تا که او selected field باشه. بعدا یک alert message برای ما بگوید که please enter phone number به این شکل. save and refresh. حالا ببینیم فرزن اول انتر نمی کنم میگه نام باید انتر کنیم. علی دوم اگه انتر نمی کنم میگه سکند نیم باید انتر کنیم. فرزن خان. اوکی. آره میگه فون نمبر رو باید انتر کنیم. that is something like this. now if I press save no problem. خب اگر فون نمبر ما انتر کردیم به این شکل، چی اگر فون نمبر درست نباشه، یعنی که ما 5 نمبر انتر کردیم، این خود درست فون نمبر نیست. فون نمبر حداقل باید 10 کاراکتر باشه. باز ما این کل چه کارم اینجا انجام داده میتونیم که تنها به خاطر خالی بودنش چک نکنیم بلکه به خاطر چیش هم چک کنیم، به خاطر لنتش هم چک کنیم که آیا لنتش چقدر است. بازی را ما کجا میکنیم؟ خب اولا خوی را میبینیم که آیا خالی است یا نیست. اگر خالی بود خب برای ما این فوکس اوجا بیاره و بگویه که please enter a phone number. اگر خالی نبود باز میاد در else part. در else part حالی ما اینجا میبینیم که اگر خالی نبود خود باز ای را چک میکنیم که آیا لنتش یا تعداد کاراکتری که اوجا انتر کردیم از 10 کده خورد خو نیست، به خاطر که فون نمبر 10 کاراکتر میباشه. باز ما چک میکنیم که فون نمبر دات لنت پراپرتی دات اول ولیوش میگیریم. ولیوش گرفتیم باز لنتش چک میکنیم. لنت پراپرتی چی میکنه که کاراکترها را دو ولیو حساب میکنه که چقدر است. اگر فرضاً من نوشته کنم که دات لنت، این چی میکنه؟ ولیو که ما انتر کردیم تعدادش حساب میکنه. اگر این کم بود از 10 کاراکتر باز برای ما بگوید که فور ایگزامپل alert پس فوکس در موجب بره دات فوکس و در یک alert مسیج برای ما بگوید که please enter a valid number به این شکل. save and now refresh. حالا ببینیم ما فرضاً اینجا انتر میکنم علی بعدن خان. اگر سیو میکنم میگه پلیز انتر فون نمبر، یعنی که فون نمبر انتر نیست. اوکی. فرضاً ما یک نمبر انتر میکنم. حالا اگر سیو میکنم
میگه پلیس انتر ا valid number. به خاطر ازی که یا چند کرکتر هستن؟ 1 2 3 4 5 6 7. ما گفتیم اگر تعدادش کم بود از 10 کرکتر باز بگوید که valid نیست. یعنی که اگر ما 10 یا از 10 کده زیاد کرکتر انتر میکنیم اوکی میکنم then no problem. مگم اگر از 10 کده کم کرکتر انتر میکنیم اوکی میکنیم باز میگه که valid نمبر نیست. با می شکل فرضاً امکان داره که کرکترشان از 10 کده زیاد باشه مگم چی نباشه، نمبر نباشه. فرضاً اینجا کس نوشته میکنه که علی خان is a boy. save no problem. به خاطر که هم خالی نیست و هم تعداد کلماتی که انتر کردیم از 10 کده زیاد است. but آیا این درست نمبر است؟ no. شو ما را چک کرده میتونیم که آیا این نمبر است و نمبر از 10 کرکتر کده زیاد است یا نیست. سو ایرا در این اف ما ایرا در اف بعدی هم گرفته میدانیم. مگم در یک اف دو کندیشن شما چطور چک میکنید و یاد دارین با استفاده از لاجیکال اپریتر. یکی را چک میکنیم که تعدادش از 10 کده زیاد نباشه و یا آر اگر از امی فون نمبر دات ولیو نمبر نبود بازم باید برای ما بگه که درست نیست. یعنی ایرا ما چطور چک میکنیم که این نمبر است یا نیست. در جاوا اسکریپت ما یک فانکشن داریم با نام isNan. isNan فانکشن چی را چک میکنه؟ ایرا چک میکنه که آیا این یک نمبر است یا نیست. isNan means is not a number. یعنی که اگر ما در داخلش این ولیو برش بتیم و در اینجا ولیوی که ما انتر کردیم در تکست فیلد فون نمبر نبود این برای ما میگه که true یعنی که نمبر نیست. و اگر نمبر بود این برای ما میگه که false یعنی که نمبر است. حالی ببینیم save refresh. فرضاً من اینجا انتر میکنم علی و اینجا خان. اولا هیچ ولیو انتر نمیکنم میگه که نمبر باید باشه اوکی. بعدا فرضاً من یک نام نوشته میکنم فرضاً علی خان is here به این شکل. save میگه که valid نمبر نیست اوکی. فرضاً من نمبر نوشته میکنم سیو میکنم بازم میگه که valid نیست یعنی تعدادش کم است. اگر فرضاً من تعدادش رو زیاد میکنم then it's okay. یعنی هم نمبر باشه هم تعدادش از 10 کده کم نباشه و هم خالی نباشه. برای هر سه حالت ما را چک کردیم. این مسیجا رو باز شما به شکل خوبتر گرفته میتونید. در 3 4 السیف اگر بگیرین گفته میتونید که آیا الفابت است، آیا تعدادش کم است یا آیا خالی است. چون ما در یک جای گرفتیم از این خاطر برای هر دو حالت هم یک مسیج برای ما نشان میده. با می ترتیب بعدا میایم که ایج چک کنیم. همین سیم ولیدیشنی که با فون نمبر اپلای کردیم شما با ایج هم اپلای کردن میتونید. به خاطر که ایج ما را چک میکنیم که یک خالی نباشه. دوم کسی از با جای نمبر کدام چیز دیگر انتر نکنه و سومی که عمرش فرضاً از 100 کده بالا نباشه از 70 کده بالا نباشه. یعنی چی؟ که ما میایم اولا این کنترل ایج در یک وریبل ذخیره میکنم. این به خاطر از این میکنم که اگر این مکمل document dot get element با ایدی را ما از با جای از اینجا نوشته میکنیم زیاد دور و دراز میشه. از این خاطر ما این اول در یک وریبل ذخیره میکنم document dot get element by id و نام تکست فیلد ایدی ایج ما که است txt age است. حالی میایم اینجا در else بعدی را چک میکنیم که اگر به اصطلاح age dot value که از این گرفتیم اون نبود یعنی که خالی بود not value باز میتونیم که فوکس به او ببریم. اول باید برای ما select شو تکست فیلد بعدا یک alert مسیج برای ما بیاید و بگویا که please enter age. خب باز اگر age داشت در else part باز ما را چک میکنیم که اگر is not a number ولیوی که در age dot خب چی نام داشت age نام داشت age dot value اگر اون نمبر نبود و یا age dot value که از او گرفتیم خرد بود از 15 خب این را بعدا چک میکنیم. خب اگر ما میگیم که اگر نمبر نبود چی گفته میتونیم که age dot focus اوجا ببریم به این شکل و alert مسیج ما تغییر کنه که بگویا که age must be a number
به این شکل. now let's see save and refresh. فرضاً اینجا من نوشته میکنم علی یم خان یم یک نمبر خالی اگه میمانیم پلیز انتر ان ایج باید داخل کنیم. اگر فرضاً ما یک تکست هم میمانم میگه که ایج must be a number، این باید نمبر باشه. so ما یک نمبر انتر میکنم فرضاً 50. it's fine. چی اگر یک نفر یک انتر کنه بازم درست میگه، مگم یک عمر درست نیست. یا فرضاً ما میگم که ما اینجا با یک نفر که رجیستریشن میتونم عمرش باید از 18 کده کم نباشه. چی اگر یک نفر 15 انتر میکنه then not fine. یا چی اگر یک نفر 150 انتر میکنه then again not fine. ما رنج هم اینجا مشخص کرده میتونیم که ایج ما فرضاً اگر ایج انتر کرد و ایج نمبر بود، اول دیدیم که ایج خالی نباشه بعدا نمبر بود، باز چک میکنیم که رنج برش مشخص میکنیم که اگر ایج دات ولیو یعنی که ولیوی که دو ایج فیلد انتر کردیم اگر کم از 18 بود و یا or age dot value کلان از به اصطلاح 60 بود، باز ما چی میگیم که age dot focus اولو برای ما سلکت شوه و بعدا یک alert مسیج بیایه که برای ما بگویه که age must be between 18 and 60. عمر باید بین 18 و 60 انتر کنیم. now let's see refresh. فرزن خان جان یم یک شماره تلفن و یم age. firstly age must be enter. okay, I'll write Ali. no, age must be a number. okay, I'll write 5. no, age must be between 18 and 60. تا که بین رنج نباشه اکسپت نمیکنم. یعنی اگه ما 50 را میکنم then it's fine. اگر من 500 انتر میکنم با اشتباه then again no, this is not accepted. درست است. به این شکل ما را چک کرده میتونیم. با می ترتیب اگر بخوایم که چی را چک بکنیم، ایمیل را چک بکنیم که آیا valid ایمیل انتر شده است یا نیست، ما میتونیم که اولا ایمیل در یک وریبل ذخیره بکنیم. اینجا که ما یک وریبل بگیرم that is ایمیل مساوی میشه بر document.getElementById و ID تکست فیلد ایمیل ما چی بود؟ txt ایمیل. so I'll select it and then در آخر بعد از او یک else body و if اگر ایمیل value نداشت not email dot value then فوکس باید به ایمیل ببریم. email dot focus selected باشه و دوم یک alert message برای ما نشان بده alert please enter email address. به این شکل. خب باز اگر انتر کرده بود خب همه قسم میمانیم و ریفرش میکنیم. let's see علی خان یم یک نمبر یم ایج firstly it says please enter email. ولی اگر فرضاً ما یک ایمیل انتر میکنم علی فقط نوشته میکنم اکسپت میکنم. اگر فرضاً ما نمبر انتر میکنم هم اکسپت میکنم. ولی ما نمیتونیم که بگیم این تنها چی باشه، تنها تکست باشه علی خان و یا تنها نمبر باشه فون واری. نو به خاطر که ایمیل هم تکست داشته می باشه هم نمبر داشته می باشه هم سپیشل سیمبل داشته می باشه. یعنی فرضاً ali@gmail.com یا ali 15 ali 2002@gmail.com شما معمولا این قسم ایمیل ها دیدین. این را چطور ولیدیت کرده میتونیم؟ یک طریقه ایشی است که ما در ایمیل که ولیدیت میکنیم دو چیز چک میکنیم. یکی که آیا اینجا @ علامت نمبر وجود داره یا نداره و دومی که آیا اینجا دات وجود داره یا نداره. درست است. و سومی که در کدام سیکونس آمدن، آیا دات پیش از @ است یا @ پیش از دات است. این چیزا رو ما چک کرده میتونیم. درست است. باز از اون ما فیصله کرده میتونیم که درست ایمیل است یا نیست. یعنی که ما میگم که در داخلی ولیو ما چک کنم که آیا @ انتر کرده است یا نکرده است. how to check that؟ ما میایم از اینجا در else body میبینم که اگر ایمیل دات
ایندکس آف ما یک متد داریم در یک فانکشن داریم در جاوا اسکریپت که برای ما چی میکنه؟ ایندکس ایمیل، ایندکس یک کاراکتر در بین یک استرینگ برای ما ریترن میکنه. یعنی که اگه اینجا من نوشته کنم که ایندکس آف ای چی میکنه؟ فرضاً من اینجا نوشته میکنم @ در این ایمیل ولیوی که ما انتر کردیم، خب این قسمی ما نمیکنیم بلکه اول ما ولیو از اینجا میگیریم، بعداً بالای ولیو ما این اپلای میکنیم. یعنی که ایمیل دات ولیو به شکل از این ایمیل تکست فیلد ولیو بگیریم و بعداً دو ولیو ما ایندکس چک بکنیم. ایندکس چی را؟ @ یعنی که اگر اینجا ما ایمیل انتر کردیم، در داخل این ولیو ایمیل ما میبینم که @ در کدام پوزیشن آمده است. اگر از این طرف حساب میکنیم از پوزیشن 0 این میشه کاراکتر اول 0، بعدا 1 2 3 4 5 6 7. اینجا باز برای ما چی میگه که @ در پوزیشن 7 آمده است. همین قسم هر جایی که امی علامت نمبر یا یک کاراکتر ما در ایندکس آف فانکشن در داخل یک استرینگ در داخل یک ولیو چک میکنیم، برای ما جایش ریترن میکنه که در کدام پوزیشن، در کدام نمبر، در کدام جای ای @ سیمبل یا هر سیمبلی که ما اینجا گفتیم استفاده شده در داخلی ولیو. اگر نبود، وجود نداشت، باز چی ریترن میکنه؟ یعنی که اینجا ما هیچ @ ننداختیم و دی تکس @ میپاله مگم نیافت، باز چی ریترن خواد کردی؟ -1. و اگر وجود داشت، فرضاً اینجا @ وجود داره، باز در هر پوزیشنی که وجود داشت از 0 حساب کرده جای لوکیشنش برای ما ریترن میکنه که در این حالت هفتم هشتم لوکیشن میاد. یعنی ما ایره چطور چک کرده میتونیم؟ یعنی ما میگیم که اگر در ولیو ایمیل ایندکس یا پوزیشن @ مساوی بود با -1، معنی ازی چی است؟ معنی ازی است که @ در داخلش وجود نداره و اگر @ در ایمیل وجود نداشت یعنی که ایمیل غلط است. باز ما گفتم میتونیم که ایمیل دات فوکس به ایمیل ببریم و یک alert message یا پرینت کنیم which will say please enter a proper email ID به شکل. let's save and see. refresh. فردا میج انتر میکنم علی ام خان، یم یک فون نمبر و یم ایج. اول ایمیل خالی میمانیم. please enter email اوکی. بعدا فردا من نوشته میکنم علی سیف، میگه please enter a proper email. علی proper ایمیل نیست. خب فردا اگر من نوشته میکنم علی 123 سیف، nope not a proper email. فردا من نوشته میکنم علی 123 yahoo.com still not a proper email تا وقتی که ما دی @ استفاده نکنیم. اگر اینجا ما @ میمانم علی 123 @yahoo.com now it is a proper email. با می شکل من میگم که اگر فرضاً ای وجود داشت و دات وجود نداشت یا .com، باز همی درست ایمیل آیدی نیست. خب ما ایرم چک کرده میتونیم که فرضاً اول این را چک میکنیم که اگر ای وجود نداشت و یا آر ایندکس دات میبینیم ایمیل دات ولیو، یعنی در ایمیل تکست فیلد ولیوش میگیریم و در اون ما ایندکس یک سمبل یا کاراکتر دیگه را چک میکنیم که عبارت از دات است. اگر این وجود نداشت چی وقت میفهمیم که وجود نداره؟ که اگر ایندکسش مساوی به -1 بود بازم باید برای ما این مسیج بگویم. یعنی که اگر @ وجود نداشت و یا ای وجود نداشت و یا هر دویش وجود نداشت، در هر سه حالت برای ما این مسیج میگه. ببینی اگر ریفرش کنیم حالا میگم که علی فرزن خان یک نمبر یا یک عمر، اگر خالی میمانیم میگم که باید انتر شوه. alright. خب اینجا فون نمبر تعدادش کم است. سیف انتر ایمیل فرضاً میمانم علی 123 152 سیف پراپر ایمیل آیدی نیست so I'll write @yahoo. سیف آل هم پراپر نیست I'll write .com. سیف آل یک پراپر ایمیل آیدی است. به این شکل ما میتونیم که یک فرم ولیدیت کنیم. ما فورم ولیدیشن
و قسم گفتم ما بسیار بسیکل شادش کردم که الرت مسیج چیزا رو گفتم. شما میتونین که CSS پراپرتی از زیر تغییر بدین، سرخ بکنین و یا استار نشان بدین یا این قسمی که بیشتر گفته بودم مسیج قسم نشان بدین. هر قسم شما ایرا فرمت کرده میتونید. منتها فارم ولیدیشن و ایرا ما کلاینت سایت فارم ولیدیشن میگیم توسط جاوا اسکریپت. با می ترتیب شما هر فارم الیمنت ولیدیت کرده میتونید. خب این یک طریقه فارم ولیدیشن است. ما طریقای دیگه هم داریم که زیاد معمولا به خاطر فارم ولیدیشن از رگولار اکسپرشن استفاده میشه. رگولار اکسپرشن چی است؟ شما یک بار ببینین، بخوانین، یک سرچ بکنین. ما انشاءالله در کلاس بعدی کوشش میکنم که در ابتدا یک فارم توسط رگولار اکسپرشن هم ولیدیت بکنم. That's it for now.